خب یأمرهم بالمعروف که امر میکنه یارا به کار نیک و ننها منع میکنه یارا عن المنکر از کار زشت و بد و یحل لهم الطیبات حلال میسازه برای از یا چیزای پاکیزه را و یحرم علیهم بیان حرمت میکنه بالای از یا الخبائث از چیزایی که نفرت میشه طبیعت از اون نفرت داره نجس است خبیث است و یدع عنهم اسرهم میگذاره از یا دور میکنه از یا اسرهم امو بارای ثقیله بارای گرنگ از یاره و الاغلال زولانه هایی که در پایشان افتاده بود التی امو زولانه کانت علیهم که بود بالایشان یاره کلش آزاد میسازه او طور پیغمبره تا کتابی داری طور پیغمبره نکنه. اینجا الله متعال چند صفت برای پیغمبر بیان میکنه و صفت ها ترغیب کننده و تشویق کننده به سوی تابعداری پیغمبره. اول او کسایی که الذین یتبعون که وا تابعداری میکنه یتبعون میگه نمیگه یقلدون تقلید میکنه دنبال رو کور روان است تابعداری میکنه. پیغمبر چرا قبول داره؟ به خاطر که تاییدش توسط معجزه شده. دلیل از جانب کی آمده؟ الله متعال آمده. از او خاطر زمانی که نبوت پیغمبر ثابت شد توسط دلیل آل تو پشتش روان استی وگرنه رسول الله صلی الله علیه و 40 سال عمر خود تیر کرده نه سخنش حدیث گفته میشد و نه کسی پیروی میکرد و نه مخالفی از او مستحق جهنم میشد تا وقتی که دلیل و سند از جانب الله متعال بالای نبوتش نآمد. بالای نبوت آمد بس پس اتباع تابعداری دلیل میگه شخص معتبر نیست. شخص معتبر نیست دلیل معتبر است. از کدام دهن میبره؟ از هر دهن که دلیل میبره تابعداری از او را میکنی. اینی را دین میگه و اینی را اتباع میگه. شخص معتبر نیست. هر کسی که میگه احمد میگه محمود میگه بله اینی قدر و منزلت سر ما داره که وا محنت کشیده حدیث پیغمبر به ما تشریح کرده به ما رسانده برای ما بیان کرده بس ما مثل که تابعداری حدیث میکنیم لیکن کسی که برای ما این حدیث بیان کرده احترامش داریم. ما ائمه چارگانه را احمد ابن حنبل و امام مالک و امام شافعی و ابو حنیفه رحمت الله علیهم و امثال از که محدثین و علماست کلش نوری دیده ماست. زحمت کشیده در دین محنت کرده ما احترام برش قائل هستیم اما تابعداری شخص نمیکنیم تابعداری دلیل میکنیم. زمانی که دلیل یکی از امی ائمه خلاف حدیث پیامبر ثابت شد بس دیگه ما پشت دلیل روان هستیم شخص میگذاریم. همین دین است. اگر کسی خلاف از این دین ثابت میکنه این گازی میدان کسی ثابت کنه که بله دین دیگه چیز است. دین دیگه چیز نمی باشه. دین نمیسته. پیغمبر صفاتایش عقل تقاضا میکنه. سعی که الله متعال میگه کسانی که تابعداری میکنه الرسول النبی رسول و نبی علما یک فرقی میکنه که نبی او را میگه که خود به احکام مکلف باشه مکلف به دعوت دیگران نباشه تنها اصلاح خود میکنه او رسول او را میگه که مکلف به اصلاح خود و دیگران باشه دعوت به دیگران را. یک فرق علما بیان میکنه لیکن این ضعیف است. این فرق راجح نیست. دوم فرق رسول او کسی را میگه که شریعت جدید برش میآید نو برش نازل میشه ولو که امو شریعت سابق هم بود خو برای از این نو آمده و نبی او را میگه که شریعت جدید برش نمیآید بلکه شریعتی از پیغمبری سابقه باقی مانده به اونمو شریعت دعوت میده. پس دعوت در رسول هم است در نبی هم است. فرق بینشان در موجود بودن شریعت جدید و نموجود بودن شریعت جدید است. رسول الله صلی الله علیه وسلم ام رسول است هم نبی است. چرا الرسول نبی می باشه؟ الامیه امو رسولی که امی است او میخونه خوانده و نویسنده را میگه. این صفت کمال در وجود رسول الله صلی الله علیه و سلم است. در وجود ما نه. در وجود ما ناخواندگی این کمال نیست. کمال در وجود رسول الله صلی الله علیه و سلم به خاطری است که کلام اعجاز آمیزی که با دنیا چلنج میده که با مثل یک آیتی از این کسی جور کنه امی قسم کلام از دهن دیگه کس نمیبره. از دهن کی میبره؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم. اگر رسول الله صلی الله علیه و سلم شاگردی میکرد با فلاسفه و با استادا می نشست پس این بیانا را میکرد مردم میگفت که از استاد خود یاد گرفته دیگه.
اما رسول الله قطعا شاگردی کسی را نکرد. الله متعال از همون خاطر در یک منطقه پیغمبر مبعوث کرد که اون منطقه کلی عدد نفوسش که جمع میکرد یک 17 نفر ایل خواننده و نویسنده می بود، دیگه کس نبود. 18 نفر تاریخ نوشته کرده، دیگه کس نبود. و عمر پیامبر صلی الله علیه و سلم مکمل در زیر نظر همی کلی کفار که خوب معاند و مخالف از تیر شده، که کلگی دیدن که رسول الله صلی الله علیه و سلم شاگردی کسی را نکرد و یکی به یکی 40 سال به کسی چیزی نمیگفت. بعد از 40 سال کلام از دهن مبارک پیغمبر میبره که حال دنیا و مخلوق دنیا از پیش عاجز است به مثلش بیاره. این دلیل کمال است برای پیغمبر صلی الله علیه و سلم. بعد از او یک آدم این کار وقتی بکنه که صفاتش، مشخصاتش، خصوصیاتش برای آدم ناشنا باشه، نمیشناسشه. اما کسی که قبلا بری تو گفته شده باشه مشخصاتش، او هم داری تو کتابی که تو برش باور و عقیده داری. ما محضی که پدری ما بر ما قصه کنه که فلانی نیک آدمی نیک بود، ما سرش باور میکنیم که پدرم گفته، خلاص. اما زمانی در کتابی که من یقین دارم در او صفت بیا، از او خاطر الله میگه یجدونه مکتوبا، الذی شخصیتی که میابند ایره مکتوبا صفات و مشخصاتش نوشته شده عندهم به نزد خودشان فی التورات و الانجیل، در تورات و انجیل. اینطور پیغمبر آدم تابعداری نکنه. خب یهود و نصارا خو حقایق میشناسن، میبینن که یقینا نجات در پیروی عزیز. عقلم تقاضا میکنه. پیغمبر کارایی را میکنه که عقل دعوت میده برای از او. کدام است؟ یأمرهم بالمعروف، امر میکنه یارا به امر نیک، کاری که بالکل عقل میپذیره. و ینهاهم عن المنکر، شخصیتی که تو را دعوت به سوی چی میده؟ معروف. و از منکر تو را منع میکنه، گپی از او را تو قبول نکنی. الله اکبر. امروز علما دعوت به توحید میده، مردم قبول نمیکنه. اگه به شرک دعوت بدی که بگوی که فلانی قبر، او باز تو دیگه دستی تام بوسه میشه. عجیب است. مذمت او طایفه ها را الله بیان میکنه که یک کسی که سخنی را میگه که عقل او را میپذیره، معقول است، و بازم تو قبول نمیکنی، تو بد هستی. دو سوم و یحل لهم الطیبات، حلال میسازه برای، یعنی بیان حلال بودنش میکنه. پیغمبر حلال کننده نیست. حلال کننده و حرام کننده کیست؟ الله است. پیغمبر بیان حلال و حرام میکنه. کسی از خود تحلیل و تحریم نمیتونه. بیان میکنه چیزای حلال برای از الطیبات. پیغمبر چطور تابعداری شخصیت نکنیم که سخنی را میزنه که مکمل موافق طبیعت انسانی است. طبیعت سالم تقاضای از این داره که چیزای پاکیزه بر انسان حلال باشه. و یحرم علیهم الخبائث، حرام میسازه، یعنی بیان حرمتش میکنه بالای از چیزای خبیثه. ما چطور نظریه غرب نعوذ بالله بپذیریم که خنزیر بر ما میگه بخوری، شراب بر ما بخوری؟ صراحتا میبینیم که عقل ما از بین میبره. ما چطور بپذیریم نظریه از وره که دعوت به سوی لواطت میده، نعوذ بالله، که به مرض ایدز مبتلا میشن؟ چطور بپذیریم؟ خبائث است. الله متعال این نکته ها را به این خاطر بیان میکنه که انسان وقتی تمیز میکنه حق و باطل، لااقل در برنامه یک شخص نظر بندازه، تحلیل کنه که نمی آدم چی برنامه داره. همی آدم مردم میگه وابی چی میکنه، شب و روز بعد ما تعقیب بکنم مردم به کدام طرف دعوت میده. خلاص دگه پیش گوش بگی، عمل شبیبی، اخلاق شبیبی. لااقل الله متعال خمی بصیرت بر داده. جامعه ما امروز چقدر کور است، نه حقیقت با چشم میبینه، نه گپی حقیقت با گوش میشنوه، نه بررسی میکنه که همی آدم چی میکنه و یه آدم دیگه چی میکنه. ملایی که در سرش میزنه، او جا مردهش افتاده است و ای برش میگه در غم عزیزته که پیسه مرا بیار از قاطع مرده تا ما چی میکنم. او را خوش داره، او را نوازش میده. اما این ملایی که برش میگه که مرده که این نیست، در دین نیست، برو با اخلاص کامل در سر مرده پدری دستات شو. چرا اینجا بهترین و آخرین حقی که سری تو داره جنازه خواندن، دعا کردن برش است. اما بچه بیچاره با اینمی زخم دل که از سوز دل با پدر دعا میکنه، او پشتی کراکری میده، جنازه را در شانه مردم بیگانه میده، مردم بیگانه او را دفن میکنه. یه او طرف می اینی ترمولاق را خود دوست داره،
اما تو که حقیقت برش میگی نداره. الله متعال در این آیات ها درس میده به مردم. لااقل یک انسانی که دعوت میکنه، سخن بالا میکنه، آواز میده، بررسی شوه جوانب زندگیش، حقیقت شخصیتشه. سعی کنی شخصیت پیغمبر رومی بود، سابقی گپا را نگفته، صداقت و امانتش به کل مردم معلوم است، به کدام گپا دعوت میده، به امر بالمعروف، از چی منع میکنه. جعفر رضی الله عنه وقتی که نجاشی پاچا طلب نکرد شه، مشرکین مکه سوغات روان کرده بود که پاچای نجاشی را پس بگردانه، جای نده برش. اما وقت طلب کرد که شو این پیغمبر چی میکنه؟ گفت ما مبتلا به اینی گپ بودیم، دخترها را زنده به گور میکردیم، شراب میخوردیم، جنگ بود، جدل بود، ای بود، ای بود، ای بود. پیغمبر آمد ما را ایره نشان داد. بعد از سوره طه را تلاوت کرد، پاچای نجاشی گریان کرد. واقعه مریم. مردم بررسی میکنه حقیقت. دنیای ما دنیای تقلید کرکرانه نیره میگه. آوازه مردم گوش میگیریم، یک روز به بصیرت سعی نکردیم که چی گپ است. ما وهابی چی کردیم؟ الحمدلله 6-7 سال میشه ما اینجا، غیر از درس قرآن، دعوت به سوی توحید الله، 7 سال شاگرد ما دارم. قسم برش بده، بگو تو را به کدام طرفی غلط یا رای غلط یا نظری غلط یا فکری غلط دعوت داده. لیکن مردم ما اینی طور حالت است. قرآن کریمی طور مردم ملامت میکنه. و یدع عنهم اسرهم والاغلال التي كانت عليهم، میگذاره از یا بارهای ثقیلشانه. ملاهایشان گپای کلان کلان پیدا کرده بود به مردم، من حیث دین قبولانده بود. پیغمبر آمد او بارا را سبک کرد از پیش از او. امروز هم همینطور علما میایه از مردم بارا را سبک میکنه، میگه که او مردکه بدرغه نیست، حلوای شام نیست، صدقه و خیرات است. هر وقت که دستت برابر شد به طیب نفست، در جای بدی که او صدقه جاریه باشه که ثواب چنده ها شود. برای تو میگه در این زمستان نه جراب که تلی نداشته باشه، که چرم نباشه، که 3 روزه را منزل نکنه، که آب کش نکنه، که سراخی نداشته باشه. در کدام حدیثی پیغمبری شرط آمده؟ پیغمبر خوب است مسح علی الجوربین کده، خلاص جوربین همی جورب بود. یا کدام سندی تاریخی را شما کشیده میتونه که جراب عربا زیرش چرم بود، آب کش نمیکرد؟ عجیب بود. چی گپ است؟ آسان حکم است برای آسانی مردم. دمی زمستان نصف مردم شما باور به الله بکنه نماز نمیخونه. چرا نمیخونه؟ جرابای زمستانی دبل پوشیده، کشیدنش سر سخت میشه، میگه برو باز خفتن میخونه. در کابل خوبی از او جای وضوی سیم وجود پیدا نمیشه، خلاص نماز نمیخونن میمونه. در دین آسانی است، دین آسان است. ما چی کردیم؟ پیغمبر آمده دین آسان کرده، لیکن ما گرفتیم سخت کردیم. او طرف موتر روان است، الا قطار خارجی آمد، الا زود شو. او سنت های پیشین خوانده رئیس در رای سروبی، در رای جلال آباد. تو مرد که سنت خوانده نمیشه، طریقی پیغمبری نیست. او 4 رکعت سنتی خود میخونه، نماز قصر هم نمیکنه. این دین است، تابعداری پیغمبر نیست، این مخالفت پیغمبر است. والاغلال التي وزولانه هایی که کانت علیهم بود بالایشان، او را الله پیغمبر علیه السلام دور میکنه از پیششان. مراد از این امو احکام، امو رواجا، امو عنعناتی که یقینا بسیار خطرناک بود. چرا؟ زنده به گور کردن دخترها این گپی عادی بود؟ نه دادن میراث برای زنا این گپی عادی بود؟ زنا را امو قسم نه طلاق نه حقش بپرداز این عادی بود؟ سوره نساء را ما شما تیر کردیم. چی گپانه بود؟ فالذین آمنوا به، پس کسانی که ایمان داره به این پیغمبر و عزروه، کمک از را میکنه. اصل اینجا عذر به معنای دفاع کردن است و معاونت کردن با احساس تعظیم و احترام. کسی را حمایت کو، کمک کو، خو امرای عظمت و بزرگیش که او را عقیده داشته باشی که محترم است. پیغمبر علیه السلام حمایت میکنی، کمک میکنی، امرای تعظیم، امرای از که احترام خوب قوی برش داشته باشی، یا دفاع از پیغمبر بکن. حالی پیغمبر علیه السلام موجود نیست که ما حمایتش بکنیم. مثل صحابه واره که در موقع جنگ نفرا چیزش دی طرف چیزی دیش طرف، خود سپر میکردن که تیر نبیا سری رسول الله صلی الله علیه و سلم نخوره.
و خونمو عزت و مرتبه بود که الله به او مردم نصیب کرده بود. آلی خب پیغمبر موجود نیست، نه دفاع میتونیم نه حمایت. چیش موجود است؟ طریقش موجود است، سنتش موجود است. آلی دفاع سنت رسول الله بکن، آلی حمایت سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم. لیکن سنت که حمایت میکنید خب تعظیم هم برش داشت، ایرا محترم بدان. هر حکم سنت رسول الله باید پیش تو قدر داشته باشه. مسواک عادی ندان که برای یک چوبک است دان میذارم، نه، میگی سنت رسول الله است و ایرا احترام دارم، با کمال احترام ایرا در وضو استعمال میکنم. زمانی که در مجلس گوشت قطع استخوانش گرفتی بکنده می مجلس که سنت پیغمبر زنده شوه و ایرا محترم هم بشمار. ای تو نگو که کاری خوب نیست خو من همونطور میکنم. سنت رسول الله را هم تعظیم کو و هم از پیشش دفاع بکن. و نصروه، فالذین آمنوا، کسایی که ایمان آورده، بهی به پیغمبر علیه السلام، و عزروه، او را تعظیم کرده، حمایت کرده یا دفاع از پیشش کرده با کمال احترام. و نصروه، امدادی پیغمبر علیه السلام کرده. دو زمان نصرت شخصی پیغمبر و دینش بود. امروز شخصی پیغمبر موجود نیست، دینش موجود است. بعد از او چی میگه؟ واتبعوا نور الذی، تابعداری میکنن کسانی که تابعداری میکنن از او روشنی که انزل معه، که نازل همراه پیغمبر شده. بله، تابعداری از روشنی میکنه. قرآن تعبیر به نور میشه. نور چی را میگه؟ که خود واضح و دیگران هم واضح ساخته. این گروه خودش هم واضح است، اما این منطقه هم روشن ساخته. این را نور میگه. قرآن همونطور است. صداقت قرآن، حاکمیت قرآن، محکم بودن قرآن، معجز بودن قرآن کریم، کلش فصاحت و بلاغت قرآن کریم نمایان است. هیچ کس سری قرآن عیب زده نمیتونه، اما برای دیگران روشنی داده. اگر بشریت به این کتاب رجوع بکنه، یقینا که کار روزگار خود در روشنی انجام داده، هدایت برشان میکنه. اما ما قرآن کتاب تاقچه جور کردیم، کتاب مردا، کتاب اسقاط، خلاص، کتاب ختمای پنجشنبه، خیلی خلاص. قرآن چی داره؟ نه، بارها میگم، بارها گفتم و میگم. روزی پنجشنبه در یک حلقه در یک جای در درس گفتم، قاری صاحب 30 جز قرآن کریم در سینه‌اش. زن خدا گرفته، کجا میری قاری صاحب؟ همین زنم مریض است، غزنی میرم. بسیار افسوس خوردم، خیلی زیاد افسوس خوردم. تعجب کردم که 30 جز قرآن کریم در سینه ازی، لیکن ای بیچارگک تا آلی را مفهوم الحمدلله را نفهمید که الحمدلله چی مطلب داره. الحمدلله چی مطلب داره؟ کل صفتای کمال مخصوص کیست؟ اگر به وسایل یک زیارت هم مریض شفا داده میتونه، خیر صفت کمال خب زیارت هم ثابت کردی. گپی تو دروغ شد که گفتی الحمدلله؟ نشد. بسیار افسوس خوردم که افسوس است. قاریای ما همونطور است. خفه نشوی کسی که قاریسته، که قاری شوی فقط میگید آسمان بالا شده، باز یک روز ترجمه قرآن نمیشینه. لیکن این را بدانی که تلاوت قرآن کریم ذریعه است برای فهم معانی. فهم معانی ذریعه برای عملی کردن حکم قرآن است و عملی کردن حکم قرآن ذریعه برای تزکیه است. اصل هدف تزکیه است که تو باید مسلمانی واقعی جور شوی، زندگیت موافق دستورات الله پیش بره. خب افسوس است ما که یک مرحله را طی کنیم خلاص. ملاهای ما که از مدرسه 4 قانون صرف نحو را یاد گرفت، یا خصوصا که 4 روز در منطق تیر کرد، اوه فرعون زمان میگرده، باز در حدیث زانو نمیزنه که حدیث چی میگه برای ما؟ واتبعوا نور الذی، تابعداری میکنه از روشنی، از او کتابی که انزل معه، نازل کرده شده همراه پیغمبر. اولئک هم المفلحون، اعلان قرآن است. اولئک همیشه اسم اشاره اینمی مردم ها که موصوف به این صفت است. اولئک را که ترجمه میکنه چطور میگه؟ اینی مردم ها نمیگه، امی مردم هایی که اینمی صفت ها را دارنده است. هم المفلحون، اینم یاد مقصد رسیده است. در مقصد امی مردم رسیده، نه کسی دیگره. امی صفت ها را که تیر کردیم داریم، ترازو شد برای خودی ما. خود در این طول کنیم که ما چقدر نصرت سنت پیغمبر کردیم، چقدر تابعداری نور کردیم، چقدر دفاع از رسول الله کردیم، چقدر رای تقوا را در پیش گرفتیم. کدام میشه؟ پیش خودی ماست، برای ما واضح میشه. صفتای دیگه پیغمبر هم پشتی سر ذکر میشه. پیغمبر شخصیت عادی نیست، شخصیت جهانی است. همه بشریت نیاز
به رهبری و راهنمایی کی داره؟ رسول الله صلی الله علیه و که پشت سر آیات برای ما بیان میکنه. سبحان ربک رب العزة عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد لله.